حالا به این فکر کردی که چطور بعضی‌ها وسط طوفان زندگی یه جزیره آرامشن؟ این آرامش تصادفی نیست. این افراد نه ربات هستن و نه از احساس توهی. اونها فقط از 3 مکانیزم دقیق روانشناختی استفاده میکنن که مغزشون رو در برابر هرج و مرج ایمن میکنه. توی این ویدیو قرار زیر پوست این آرامش بریم و این 3 اصل قدرتمند رو کشف کنیم. تا آخر بمونید چون اصل سوم کلید فعالسازی دائمی آرامش درونی شماست. اصل اول، جداسازی احساس و هویت. این اصل پایه اصلی تاب‌آوری در برابر استرسه. وقتی شما میگین من شکست خوردم، این یک حکم قطعی و بخشی از هویت شماست. اما وقتی میگین من در حال حاضر احساس شکست میکنم، شما اون احساس رو تبدیل به یک وضعیت موقتی و قابل مشاهده کردین. فرض کنین در یک آزمون مهم نمره بدی گرفتین. فرد ناآرام میگه من آدم باهوشی نیستم و شروع به سرزنش خودش میکنه. این امر چرخه معیوب خود تخریبی رو فعال میکنه. در مقابل فرد آرام میگه نمره من تو این آزمون خوب نبود و من الان احساس ناامیدی میکنم. اون به جای قضاوت خود به دنبال علت شکست میگرده و میدونه که این احساس مثل یک مهمون ناخونده است که قراره بره. این روش از دیدگاه ACT به ما اجازه میده واکنش‌های احساسی رو بدون قضاوت مشاهده کنیم و به جای اینکه توسط اونها هدایت بشیم، تصمیم بگیریم که چطور عمل کنیم. این یعنی ما یک انتخاب بین تحریک شدن و آرامش داریم. اصل دوم، پذیرش کنترل ناپذیرها. افراد آرام انرژی ذهنی محدودی دارن و اون رو صرفاً روی نقطه‌ای میذارن که بازده داره، یعنی روی دایره عمل خودشون. اونها به خوبی میدونن که دنیای بیرون تحت کنترل مستقیم اونها نیست. مثلا فرد ناآرام زمانی که در ترافیک گیر میکنه شروع به بوق زدن، ناسزا گفتن و ضربه زدن به فرمون میکنه. اون تلاش میکنه چیزی رو کنترل کنه که غیر قابل کنترله. نتیجهش میشه افزایش فشار خون، خشم و حتی دیر رسیدن. در مقابل فرد آرام زمانی که در ترافیک گیر میکنه میپذیره که کاری نمیتونه بکنه. در عوض تمرکز میکنه بر اون چه که در کنترل اونه. مثلا گوش دادن به یک پادکست، نفس عمیق کشیدن یا مرور برنامه روزانه. نتیجهش میشه حفظ آرامش درونی و استفاده مفید از زمان. نکته کلیدی این اصل میگه بیشترین استرس از تلاش برای کنترل آنچه غیر قابل کنترل ناشی میشه. آرامش محصول رها کردن این نیاز به کنترل جهانه. این افراد در لحظه‌ای که متوجه میشن نمیتونن چیزی رو تغییر بدن، به سرعت انرژی خودشون رو به سمت برنامه‌ریزی برای آینده یا اقدام بعدی معطوف میکنن. اصل سوم، فاصله گذاری شناختی. تفکیک خود از افکار مزاحم. این قوی ترین مهارته. فاصله گذاری شناختی یعنی شما فکرتون رو به عنوان واقعیت مطلق نپذیرید، بلکه اون رو صرفاً یه محتوای ذهنی در نظر بگیرید. افکار در واقع فقط کلمات و جملاتی هستند که مغز شما تولید میکنن. حالا سوال پیش میاد چگونه اونو عملی کنیم؟ با 2 روش. روش اول، قانون من یه فکر دارم که میگه وقتی فکر استرسزایی مثل من کافی نیستم به سراغتون اومد، اونو اصلاح کنید به من یه فکر تو ذهنم دارم که میگه کافی نیستم. این کار قدرت فکر رو از بین میبره. روش دوم، استفاده از عبارتهای طنز. افراد آرام گاهی با افکارشون شوخی میکنن. مثلا ممکنه بگن اوه مغز من داره بازم آهنگ مورد علاقش که در مورد فاجعه مالیه پخش میکنه.
با این تکنیک شما مسیر عصبی رو که از فکر به واکنش‌های فیزیکی مثل تپش قلب یا تعریق میره رو قطع می‌کنید. این مثل اینه که به جای اینکه با هر فکر منفی وارد جنگ بشین، فقط به اون نگاه کنی و اجازه بدی عبور کنه. این افراد اجازه نمیدن افکارشون احساساتشون رو دیکته کنه. به قول مارکوس اورلیوس که تنها چیزی که میتونه آرامش ما رو مختل کنه واکنش خود ما به رویدادهاست. این جمله قلب اصلی آرامش افرادیه که همیشه خونسرد به نظر میرسن. اونها نمیذارن دنیای بیرون دنیای درونشون رو دیکته کنه. اگر میخواین آرامش این افراد رو تو زندگی خودتون بیارین، باید شروع به تمرین این 3 مهارت بکنید: جداسازی، تمرکز بر کنترل و فاصله گذاری شناختی. حالا نوبت شماست. به نظر شما کدوم یک از این 3 اصل برای جامعه امروز ما ضروری تره؟ جدا کردن احساس از هویت یا پذیرش کنترل ناپذیرها؟ تو قسمت کامنت ها به من بگو و دلیلش رو هم توضیح بده. اگر این تحلیل روانشناختی به شما دید جدیدی داد، حتما لایک کنید و ممنون که تا پایان این سفر ذهنی با ما همراه بودید.